الا بذکر الله تطمئن القلوب. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اما نفس بیمار، اونی که حیاتی داره، نبضش داره میزنه، بعضی موقع سالمه، بعضی موقع آنفولانزا داره، بعضی موقع سرما خورده، بعضی موقع نمیدونم شکم درد داره، گاه وقت خوبه، گاه وقت هم میلغزه، اشتباه میکنه، خطا میکنه، مریض میشه. این نیاز به مداوا داره. این در قرآن چه مثالی داره؟ من در حد چند دقیقه تمامش میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه بلی قادرین علی ان نسوی بنانه. ولا اقسم بالنفس اللوامه. نفس لوامه، سرزنش کننده، نفسی که حیات داره ولی مریضه، بیماره، نفس تنگی داره، باید معالجه بشه، باید ببریم بیمارستان، بستری بکنیم. علاجش چیه؟ توبه. علاجش توبه است. چند شب پیش دوباره برادرمون خوندن اتوبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون. ای مؤمنون همه دست جمعی توبه بکنید. استغفر الله العظیم من کل ذنب عظیم و اتوب الیه.